سلام بچه ها، خسته نباشین. مزک هستم، امیدوارم حال همتون خوب باشه. یه صحبت خیلی کوتاه در مورد فایت های امشب، تییاگو سانتوس مقابل گلاور تشیرا. یه مبارزه فوق العاده دیدنی در دسته لایت وی ویت یو اف سی، و میشه گفت این مبارزه میاد یه جورایی مشخص میکنه اصلی ترین کانتندر یا اصلی ترین مدعی این دسته کیه، وزن 93 کیلو. و منظور این که چه کسی میتونه حریف بعدی یان بلاهویچ باشه، قهرمان این وزن. ولی خب همونجوری که شما اخبار رو دنبال کردین چند روزه، دیدین که اینجوری که بوش میاد امکان داره که اسرائیل آدسانیا حریف بعدی یان بلاهویچ باشه. یعنی دانا وایت این حرفو زده، خود یان بلاهویچ این حرفو زده، و یه جورایی بوش میاد که اسرائیل آدسانیا داره میره بالا با یان بلاهویچ مبارزه کنه و میخواد چمپ بشه. ولی خب هنوز چیزی 100% اعلام نشده. درسته که همه این اومدن این حرفا رو زدن، ولی هنوز هیچ چیزی رسما اعلام نکردن. و این خودش باعث میشه که من یه لحظه فکر کنم که هنوز شاید UFC تصمیم نهایی رو نگرفته باشه. شاید منتظر ببینه فایت تییاگو سانتوس و گلاور تشیرا چجوری تموم میشه. چون که خود تییاگو سانتوس همین دیروز پیروز بود اومد گفت که ببینید، من میدونم که دانا وایت اومده گفته که اسرائیل آدسانیا قراره بیاد با یان بلاهویچ مبارزه کنه، ولی من فکر میکنم اگر من بیام با یه عملکرد خیلی دیدنی، مثلا بیام مثلا گلاور تشیرا رو ناکوتش کنم، یا خیلی قشنگ یه لگد چرخشی بزنم مثلا ناکوتش کنم، یه عملکرد خیلی قشنگی داشته باشم، اون موقع شاید UFC تصمیمش عوض بشه. و شاید هم بشه، امکانش خیلی کمه، امکانش خیلی کمه، چون که فایت اسرائیل آدسانیا مقابل یان بلاهویچ میشه گفت یه جورایی به احتمال زیاد فروشش بیشتره تا یه فایت تییاگو سانتوس مقابل یان بلاهویچ. خب همونجوری هم که میدونین، خب تییاگو سانتوس یه 2 سال پیش بود فکر کنم یان بلاهویچ رو شکست داد، ناکوتش کرد فکر کنم تو راند سوم بود اگه اشتباه نکنم. و آره اینجوری اومده گفته و گفته که هواداران که یه جورایی تصمیم میگیرن چه فایتایی درست بشن، چون که منظورش این بود که UFC خیلی به حرف هوادارا گوش میکنه. اگر UFC احساس کنه که تماشاگرها همه میخوان فایت مثلا تییاگو سانتوس و یان بلاهویچ رو ببینن، شاید UFC رأیش عوض بشه. ولی من یه جورایی فکر میکنم که UFC شاید یه برنامه‌های دیگه‌ای داشته باشه واسه آدسانیا. شاید واقعا بخواد رابرت ویریکر رو مقابلش قرار بده، چون که رابرت ویریکر خب همونجوری یه ویدیوی قبلی که درست کرده بودم پر کرده بودم، دانا وایت اومد گفت که ما میخواستیم اسرائیل آدسانیا رو دوباره با رابرت ویریکر روبرو کنیم، ولی خب رابرت ویریکر اومده گفته که من نمیخوام مبارزه کنم الان. و دانا وایت گفت که این خیلی حرف عجیبیه، من تا حالا همچین حرفی نشنیدم. ولی خب خود رابرت ویریکر هم بعدش اومد گفت که ببین، من هیچ وقت نگفتم نمیخوام مبارزه کنم با آدسانیا، من الان زنم حامل است و من شاید 5-6 ماه دیگه بتونم مبارزه کنم، الان نمیتونم در حال حاضر مبارزه کنم. و حالا همین حرفو همین یان بلاهویچ هم زده، گفته ببینید من الان زنم حامل است، من 5-6 ماه دیگه میخوام مبارزه کنم. و یان بلاهویچ جالبیش اینه که یه اینترویو داشت با آریل هوانی، آریل هوانی اومد بهش گفت که کی UFC اومد به تو این حرفو زد، یعنی فایت آدسانیا رو بهت پیشنهاد داد. گفت همون روزی که من تو ابوظبی بودم و دامینیک ریس رو ناکوت کردم، بعد از فایت خود UFC اومد گفت که میخوای با آدسانیا مبارزه کنی یا نه، و من بهشون گفتم و میخواستن تو ماه دسامبر، یعنی یه ماه دیگه. گفت ببین من همین الان مبارزه کردم، زنم حامل است، من الان نمیتونم مبارزه کنم، تو ماه مارس میتونم. و همین حرفی که رابرت ویریکر زد، من احساس میکنم چون که آدسانیا الان قبلا رابرت ویریکر رو زده، یعنی نگفته که نمیخوام باهاش مبارزه کنم، ولی یه جورایی ترجیح میده با یکی مبارزه کنه که تا حالا قبلا باهاش فایت نکرده، و شاید یکی از اون دلایل این باشه. در هر صورت ببینیم فایت چجوری تموم میشه، فایت گلاور تشیرا و تییاگو سانتوس. احتمال میدم که هنوز UFC تصمیمش رو 100% نگرفته باشه، چون که همونجوری که میدونید توی سازمان UFC یه جورایی همه حرفا یه لحظه هر لحظه امکان داره تغییر پیدا کنه و فایتا و حریفا عوض بشن. تا وقتی که چیزی رسما اعلام نشده ما نمیتونیم چیزی بگیم. حالا خود فایت تییاگو سانتوس و گلاور تشیرا یه جورایی میشه گفت اگر فایت بره پایین، یه جورایی گلاور تشیرا برگ برنده دستشه و امکان داره تییاگو سانتوس رو مثلا رو زمین تموم کنه، یا حالا از طریق ساب میشن و اینا.
امکانش زیاده اگه بره پایین اونجوری بشه، ولی خب سر و پا، یعنی وقتی که استنداپ مبارزه کنن اصلا نمیشه مقایسه کرد. تیاگو سانتوس واقعا استنداپش واقعا یه سر و گردن از گلاور تشیرا بالاتره و احتمال این که مثلا بیا تو همون راند اول یه جورایی گلاور تشیرا رو تموم کنه حالا از طریق ناکوت یا تیکیو زیاده، ولی خب اگه بره پایین امکانش اینه که تشیرا خیلی شانس بیشتری داشته باشه واسه یه بار. ولی خب حالا تیاگو سانتوس الان نزدیک یه سال فایت نکرده، یعنی یه سال پیش بود که مبارزه کرد، آخرین فایتش مقابل جان جونز بود، خیلی ها فکر میکردن اون فایتو برد، یعنی خیلی پرحاشیه بود. ولی خب تازه چی، دو سه تا از این رباتای صلیبی پاش پاره شدن، یعنی ACL زانوی تیاگو سانتوس دو سه تاش از جلو چی میگن بغلا پاره شدن ACLای پاش. آره و تیاگو سانتوس از اون موقع تا حالا دیگه ندیدیمش، چون که حالا زانوش کاملا خوب شده باشه یا نه، ولی اینجوری که گفته و اینا الان زانوش 100% و حالا گلاور تشیرا هم الان 41 سالشه، ولی خب الان اگه اینجا با هم نگاه کنیم 4 تا برد پشت سر هم داره توی این سن 41 سالگی، واقعا یه جوری میشه گفت خوب شده. البته فایتش مثلا بگی مقابل کارل رابرتسون، حتی مثلا این فایت آخرش مثلا صدمه زیاد دید، ولی خب اومد و برد، خیلی با تجربه است و الان 4 تا برد پشت سر هم داره و اگر بیاد تیاگو سانتوس رو بزنه به احتمال زیاد امکان داره بهش یه تایتل شات بدن. آره ببینیم این فایت چجوری میشه. من احتمال میدم، به نظر من احساس میکنم تیاگو سانتوس اگر اون تیاگو سانتوس قبلی باشه، قبل از اون مصدومیتش، احتمال بردش یه جورایی شاید زیاد باشه تو همون راندای 1-2. خب گلاور تشیرا خیلی سفته، یعنی خیلی ها فکر میکنن چون که زیاد قبلا آسیب دیده و مثلا خیلی مشت خورده و اینا، شاید یکم شاید ضعیفتر شده باشه، ولی واقعا سفته، یعنی کتک خور نمیخوام اینجوری بگم، ولی واقعا کتک خور خیلی خوبیه گلاور تشیرا، و اگر بتونه راند اول و دومو یه جوری پشت سر بذاره و یه جوری فایتو بکشونه پایین، احتمال بردش زیاده. خب حالا اگر بقیه کارتو نگاه کنیم، تو فایت کومین آندری آلوفسکی مقابل تنر بوزر، تنر بوزر خب میشه گفت یکی از این استعدادهای جدید دسته هیوی ویت یا دسته سنگین وزن یو اف سیه و الان دو تا برد خوب داره، یعنی مثلا میشه گفت اگر اینجا با هم نگاه کنیم تنر بوزر فکر کنم دو تا نوکوت پشت سر هم داره تو دسته هیوی ویت. آره دو نفر رو یکی تو راند اول زده، فیلیپ لینز و پسوآ رو تو راند دوم نوکوت کرده و آندری آلوفسکی قهرمان سابق هیوی ویت یو اف سی بوده، ولی خب اون آدم سابق نیست، یعنی فایتر سابق نیست. فیلیپ لینز اونم برده اتفاقا تو فایت آخرش، ولی این مثلا با یه دستیجن برد، یعنی راحت نبرد، ولی مثلا بوزر با یه نوکوت برد تو راند اول و قبل از اون هم مثلا به جارزینیو باخت، حالا بن راتول رو برد، برد خوبی بود، ولی مثلا میبینین دیگه الان تو میشه گفت 1-2-3-6 تا فایت آخرش دو تا برد داره، دوباره یه جورایی داره خوب میشه، ولی خب یه جورایی احساس میکنم این بوزر خیلی سریع تره و آخرین باری که آندری آلوفسکی با یه هیوی ویت نسبتا سریع فایت کرد جارزینیو روزنسترایک بود و جارزینیو تا همون فکر کنم اگر درست یادم باشه تو راند اول اومد، آره تو راند اول بود ثانیه 29، یعنی راند اول آلوفسکی ناکوت کرد. خب بچه یه فایت بال دیگه، راونی بارسلوس مقابل خالید تها. این بارسلوس نزدیک 7 ساله نباخته و فکر کنم 4 تا برد تو یو اف سی، 1-2-3-4 4 تا برد پشت سر هم داره تو یو اف سی، فایتر فوق‌العاده خوبیه و مقابل خالید تها ببینین این دوتاییشون هم حریفاشون رو ناکوت میکنن، یعنی تموم میکنن حریفاشون رو، دو تا فایتر فوق‌العاده دیدنی هم تو دسته بانتام ویت یو اف سی یا دسته خروش وزن و حالا خیلی ها به نظرشون این مبارزه اصلا میشه فایت شب یا یه جایزه میگیره. این خالد تاها این تو ببینید 3 تا فایترن از آلمان میان، تو آلمان بزرگ شدن ولی اصالتا آلمانی نیستن، یکی این خالد تاها چون که
اصالتا لبنانیه و ابو زیتار ازیتار این فایتر مراکشیه، اونم خیلی وحشتناک ناکوت میکنه، وحشتناک حریفاشو ناکوت میکنه این ابو زیتار. و یکی دیگه هم فایتر افغان، برادر افغان، آقای نصرت حق‌پرست. ببینین این ستان از آلمان اومدن، خیلی با هم دوستن و واقعا هم کارشون درسته هر ستاییشون، و این مبارزه میتونه فایت خیلی باحالی باشه. یکی یعنی اونجا امکان داره مثلا نوکوت بشه، فایت فوق‌العاده دیدنیه. یه جوری بگیم رامونی بارسلوس اینجوری که میگم مثلا شانسش بیشتره، ولی خب حالا باید وایسیمو ببینیم. خب حالا یه فایت دیگه هم حالا تو دسته زنا، تو دسته فکر کنم میشه استراویت اگر اشتباه نکنم، وایسی همینجا با هم نگاه کنیم. آره تو دسته استراویت یا دسته نیوزن زنا. ببینید یکی از بچه‌ها اومد سوال میکرد که آقا این وزنا چند کیلو هم؟ ببینید اگر شما برین تو سایت ما همه این وزنا رو اینجا نوشتیم توی سایت fighterdaily.com. اگر برین شما تو لیست قهرمانان اینجا همه رو نوشتیم. الان مثلا نیوزن زنا میشه 52 کیلو. تو وزن 52 کیلو زنا یه فایت خوبی هست، یعنی کلاودیو گادلیا مقابل این دختر چینیه یان جانان، نمیدونم اسمشو دارم درست تلفظ میکنم یا نه، یان جانان مقابل کلاودیو گادلیا. این جانان یا حالا هر جوری اسمشو میگن، به اسمای چینی سخته، این 10 سال نباخته. اگر بیاد کلاودیو گادلیا رو بزنه امکان داره مثلا یه فایت یا دو فایت با تایتل شات مقابل ویلی جانگ فاصله داشته باشه. حالا نمیدونم بخواد با هموطنش مبارزه کنه یا نه، ولی خب این 10 سال نباخته و یه جورایی یو اف سی روش حساب باز کرده. و از وقتی هم که دیگه اومده یو اف سی هم واقعا نباخته. الان اینجا با هم نگاه کنیم، خدا آخرین فایتش هم کارولیا کووالکویچ رو زد. نه اصلا از وقتی که اومده یو اف سی هم اصلا نباخته واقعا، و یه جورایی کارش درسته دیگه تو زنا. و این کلاودیو گادلیا برزیلیه، خب خیلی با تجربه است میشه گفت. دو دفعه با یوانا یانجای چک فایت کرده، یه دفعه با کارولینا فایت کرده، کارولینا رو یه دفعه برده، به یوانا یانجای چک باخت دفعه دوم، ولی فکر کنم دفعه اول یه جورایی شانسش رو داشت ببره، یعنی حریف سختی بود براش. کالو اسپارزا رو زده، قهرمان سابق، و الان هم دو تا برد پشت سر هم داره. آنجلا هیل رو زده. ببینید من احساس میکنم اگر کلاودیو گادلیا یه جورایی میشه گفت پرقدرت تره، ماهیچه ای تره، اگر تو راند اول یه جورایی این یان جانان رو شکست نده، یعنی از طریق سابمیشن و اینا، چون که سابمیشن و گرپلینگش خوبه، اگر تو راند اول یه جورایی یان جانان رو شکست نده، من احساس میکنم یان جانان شاید از این فایتراست که میتونه مثلا از طریق دسیژن بیاد ببره. و البته خب هیچ چیزی معلوم نیست، بدون شک کلاودیو گادلیا خیلی با تجربه تره، ولی اونم الان نمیدونم 10 سال نباخته و واقعا اعتماد به نفس بالایی داره، و اگر بیاد چیزو بزنه گادلیا رو امکان داره خیلی با تایتل شات بعدی نزدیک باشه. خب بچه امیدوارم همه چیزو گفته باشم تو این ویدیو. ببخشید که زیاد ویدیو پر نمی کنم، خداییش وقت نمیشه، و سوالای شما رو سعی می کنم حالا ایشالله بیام همه رو بخونم و بتونم توی ویدیو هم بیام سوالای شما رو پاسخ بدم. ببخشید تا حالا سوالاتون رو پاسخ ندادم و اصلا جوابتون رو شاید جواب خیلی ها رو نداده باشم، معذرت میخوام، خیلی واقعا سرم شلوغه. ولی خب بچه ها صحبت میکنیم دوباره، یادتون نره لایک کنین، سابسکرایب کنین و سوالاتتون هم بپرسین. دمتون گرم، مواظب خودتون باشین.